نمی‌کنی پنیر کم گرفتم؟ نه یه بسته گرفتی؟ It's okay. ماما روی اینجا کاندو میسازن تنهاست. کام تنهاست. کاندو نمیتونن بسازن وسط خیابون چون همشون تنهاستن با خونه مچ نمی‌کنه. مچ نمیکنه. بیاید خونه رو رفتیم آره، خیلی قشنگ. میفروخت. قشنگ بود داخله خیلی میفروخت. نمی‌کنی دوست دارن یه جا دیگه داره میکوبه مثلا ها؟ نمیدونم حتما با اون پوله کارایی میکنه. یه رو 7 ساله تو خونه 8 ساله اینجاست تو خونه نشسته تا حالا یه روز هم کار نکرده. از کجا درآمد داره جایی به این گرونی؟ بس این کانستراکشن 10,000 کار تا تو نیست؟ داری 7,000 تا من دارم هنوز اون با گوهمون قاطیه. این مجی $10,000 تو داری من کجا 10,000 دادم؟ میگیری دیگه 10,000 حالا میگیم حالا حقوق یکی ماشینت بود بعد 7,000 تا یکی من دارم ماشینت دارم دزده 7,000 تا 8,000 تا من درآمدمه هنوز هیچ گویی نمیتونیم بخوریم با چراغ باز کن. کجا میره؟ سارینا اومد ظرفشو بدی سگرم میبردی با خودت سگر رو دوست داره انقدر بیرون بیا میای نهار ظرف دوستش بشید و بیا پخته و حالا باید ماشین رو بذاری ظرف کی؟ نمیدونم که دوستش داشت بیا پخته دوست دختر جدیدش چیت میکنه و یارو نشسته تو خونه همش هم غذا بیرون میخوره 2 تا بنز سواره اونجوری که اون زندگی میکنه بس دست کم $25,000-30,000 چیزشون باشه